توهین میشیم، تحقیر میشیم، کثیف و منافق گفته میشیم، همه به خاطر دین الله است. همه به خاطر قرآن و تطبیق احکام شریعت است. همه به خاطر فهم قرآن و ارتباط به شریعت غرای محمدی هست. 3 شب هست که با انواع مختلف دشمنان اسلام تهدید میکنن و من فقط یک چیز رو میگفتم: بار الها پروردگارا، همین جمعه روی منبر بنشینم که ظالمین برای از اونا کبر و غرور پیش نیایه که این عالمی که گفتیم برمیداریم برداشتیم. شاید روحیه 10 ها و 100 ها عالم دیگر ضعیف بشه. امروز الحمدلله بعد از این جمعه بمیرم، زنده باشم، رمز موفقیت از آن من و شماست. قسم یاد کرده بودن که امروز به مسجد اجازه نمیدهن، قسم یاد کرده بودن که روی منبر نمی نشینی، قسم یاد کرده بودن که تو را دیگه اجازه نمیدیم که داخل مسجد بشی، و امروز دانستن که این ملت پشت منبر حق. عزیزان و بزرگواران، وقتی قرآن را بخوانیم، انبیا علیهم السلام برایشان چه توهین‌های سخت، چه الفاظ رکیک، و بالآخره با نبی کریم صلی الله علیه و سلم که رحمت للعالمین هست، ساحر گفتن، جادوگر گفتن، ملحد گفتن، بیدین گفتن. خب وقتی ما میگیم العلماء ورثة الانبیاء، خب باید گفته بشه عزیزان و بزرگواران. حالا که دشمنان اسلام چه کار کردن و چه کار میکنن، چی نقشه دارن و چی توطیه دارن، اینها مهم نیست، اینها ارزش نداره. مهم اینه که الله بپذیره. اگر روزی جسد مر داخل کوچه و بازار بکشانن، اگر بردم به موتر ببندن، اگر تکه تکه کنن، اینها مهم نیست. مهم اینه که الله راضی باشه، رضایت الله. همه ما از این دنیا می رویم عزیزان و بزرگواران. مهم رضایت الله هست. مهم اینه که الله از ما راضی باشه. وقتی که الله از ما راضی شد، این جمعیت، این نعره‌های تکبیر، این جوش و خروش، این عشق و محبت الله هست که در دل شما عزیزان ایجاد کرد. یک نفر میگه تو بیا این مولی متوکل خامسه کنیم. کی هسته؟ بیا یک دفعه انشالله یک روز در ترجمه قرآن کریم بیا بشینه که ما از کجا گپ میزنیم او چی گپ میزنیم. از شکم خود گپ میزنیم یا کلام الله چیزی میگه امور میگیم. کلام الله چیزی میگه. والا این طور است که یک روزم برای بازی ها جذب میشه. ما مغناطیس نداریم. مغناطیس همراه کلام الله متعال است. کلام الله متعال خاصیت مغناطیس داره. زمانی که با مفهوم و مقصد کتاب الله کسی بفهمه، باز دیگه که گوشتش به انبورم بکنی از این عقیده نمیگرده. چرا این کتاب الله است. خیر الله ما و شما را قسم جور کنه، توفیق هم نصیب بکنه که یقینا خدمت کتاب الله را بکنیم به اندازه قدر و توان خود. اراده زیاد داشته باشیم، همت زیاد. اینطور نگی ما همیستم چیزی نمیتونم. یک روز یک سخن به یک کسی میگی الله هدایتش میده. یک سخن تو سبب هدایت میشه. یک ملا صاحب دعوت دادی، تشویق کردی، آمد در ترجمه، آینده همو آدم داعی میگرده که پرسان نکن تو خط شریک هستی یا نیستی. باعث تو عامی بودی که الف بیره نمیفهمیدی، لیکن کش کده در درس تو آورده بودی، دیگه در ثواب شریک هستی.